عادلانه بودن نظام سیاسی هخامنشیان که احتمالاً زیاد در موردش شنیدیم تا چه اندازه حقیقت داره؟ آیا واقعاً ما ایرانی‌ها 2500 سال پیش حکومتی رو در ایران تجربه می کردیم که عادلانه بود، کارآمد بود و مهمتر از همه مورد رضایت بخش‌های عمده‌ای از جامعه ایران بود؟ همونطور که تو این برنامه هم میبینید ما تو برنامه‌های تاریخیمون یه روایت داستانی و ساده از تاریخ و مسائل اون ارائه نمیدیم. در واقع مثل یک کتاب داستان یه قصه تاریخی تعریف نمی کنیم که بگیم کوروش آمد آن کار را کرد، فلانی را کشت و بعد فلانی بهمانی را کشت و تمام. در واقع ما قصدمون اینه بیایم ریز جزئیات سیاسی از زندگی و سیستم سیاسی و حال و احوال و وضعیت مردم و حکومت رو توی عصر تاریخی خاص مورد بررسی قرار بدیم. حالا وقتشه با هم سفر کنیم به 2500 سال پیش و ببینیم هخامنشی‌ها و نظام سیاسیشون به ویژه در مورد عدالت و راضی نگاه داشتن مردم ایران زمین چطوری عمل می‌کردند و آیا نسبت به زمان حکومت دوست داشتنی بودن یا خیر. همونطور که میدونید در دوره هخامنشی پادشاه در رأس امور کشور قرار داشته و مثل امروز تفکیک قوایی وجود نداشته. یعنی چی؟ یعنی اینکه امور قضایی، اجرایی، قانونگذاری همه وظیفه شاه کشور بوده. اما اینو شاید ندونید در کنار شاه هخامنشی مجالسی از اشراف و رؤسای قبایل وجود داشتند و هر جا مسئله مهمی به وجود می اومد شاه سریعاً با این مجالس مشورت میکرد. به این نقلی که میخوام از هرودوت پدر علم تاریخ در این باره بکنم خوب دقت کنید. هرودوت میگه در ایران شاهان و حکمرانان به هیچ وجه در کار خود آزاد نیستند و نظریات خود را در مجالسی بیان میکنند تا پس از تصویب بزرگان به اجرا گذاشته شود. اگه دقیق تر بگم 3 مجلس تو اون زمان وجود داشته. یکی مجلس فرزانگان که مرکب از قضات سلطنتی بود. دومی شورای سلطنتی که اعضاش خیلی جالبه چون شامل پناهندگان، تبعید شدگان و همچنین اهل فکر و اندیشه بود. و سومی مجلس نظامی مرکب از عالی رتبگان نظامی بود که طبیعتاً در مورد امور نظامی به پادشاه هخامنشی مشورت میدادند. به قول برخی پژوهشگران مثل احتشام استبداد شاه و یکتازی بیچون و چرای پادشاه در امور کشور رو نمیشه به حکومت هخامنشیان نسبت داد. اما یه نکته جالب در واقع اینه که فکر میکنید نفر دوم کشور بعد پادشاه در دوره هخامنشیان چه کسی بوده؟ جالبه بدونید تو زمان هخامنشیان جایگاهی مثل نخست وزیر امروز وجود داشته که بهش میگفتن هزارپت و بعد شاه شخص اول کشور بود. دایره وظایف این هزارپت هم خیلی گسترده بود و فرمانده گارد سلطنتی هم همین هزارپت بود. بنابراین تو عصر هخامنشی حداقل تو اجرای امور یه تفکیک قوای نسبی وجود داشت و قدرت کامل تو دست یک نفر به نام شاه نبود و امپراتوری به شکل ایالتی هم اداره میشد که به هر ایالت یک ساتراپ میگفتند. اما واقعا شاه چطوری از اوضاع و احوال ایالت ها تو امپراتوری بزرگ هخامنشیان باخبر میشد؟ این کار رو دستگاهی به نام سپدک یعنی چشم شاه انجام میداد. به قول زرینکوب انقدر جایگاه مهمی رو مامورای این دستگاه داشتن که میتونستن موجب عزل و حتی قتل مقامات عالی ولایات بشن. اونها همه چیز رو تحت نظارت داشتند و حواسشون به همه چیز بود. اما این دستگاه رو نباید با دستگاه جاسوسی یا به قولی وزارت اطلاعات امروزی اشتباه گرفت، چون هخامنشیان دستگاهی داشتند که هدایت اون به عهده مقامی بود به نام گوشگه یا گوش شاه که کارش این بود اطلاعات کشور رو به شکل پنهانی به شاه برسونه. بذارید دقیق تر بگم که کار این نهاد برای اجرای عدالت تو عصر هخامنشیان کلی اهمیت داشت، چون با شناسایی هایی که این دستگاه جاسوسی انجام میداد شاه کلی قاضی رشوه‌خوار و مقام ناکارآمد رو مجازات میتونست بکنه.
حالا سوال اینجاست وضعیت قانون و قانون مداری تو عصر هخامنشیان چطور بوده؟ گزنفون میگه همه پارسا تا آخر عمر از اصول و دستاوردهایی که کوروش به وجود آورده بود اطاعت میکردند و این اصول برای پادشاهان بعد کوروش هم مهم و اساسی به شمار می اومدن. نوشته ها و همچنین آثار باستانی نشون میده دو دسته قانون تو عصر هخامنشی وجود داشته. یکی قواعد کلی و قوانین مربوط به نظام شاهنشاهی تو سراسر کشوره. دوم قوانین و آداب و رسوم محلیه که فقط در ایالت‌های خاص اجرا می‌شدن و محلی بودن. تو پرانتز بگم در واقع حکومت یه جورایی فدرالی اداره میشد و هر ایالت در امورش استقلال داشت. کتیبه های بابل هم به طور قاطع تایید میکنن که قوانین محلی بعد تسلط کوروش تغییری پیدا نمیکنن. این نکته رو هم نباید فراموش کنیم که داریوش در مورد قواعد معاملات، قراردادها، رسوم بازرگانی یک قانون رو بنیان میگذاره که به قانون شاهی مشهور بود و ادعا میشه که همین قانون الهام بخش قانونگذاران روم باستان در دوره امپراتوری بیزانس بود. حالا وقتش مقداری هم به بحث حقوق بشر و حقوق شهروندی تو عصر هخامنشیان بپردازیم. آیا اونطور که ادعا میشه تو عصر هخامنشیان خبری از حقوق بشر و مسائلی شبیه به اون وجود داشته؟ فراموش نکنید ما داریم در مورد زمانی صحبت میکنیم که در واقعیت این مفاهیم مثل امروز واقعا مورد اهمیت نبودند. اولین موردی که احتمالاً در موردش زیاد شنیدید و اونقدر فوق‌العاده است که نیاز به یک برنامه کامل داره، اعلامیه حقوق بشر کوروش و قواعد حقوق بشریه که در مورد رعایت حقوق شهروندان و اقلیت‌های قومی مطرح میکنه. همچنین قواعد و قوانینی که داریوش بزرگ در زمینه نظم عمومی و حقوق عمومی شهروندان بنا میکنه هم واقعاً جالبه. اون هم در عصری که پادشاهان معاصر داریوش مثل آشور وقتی یک جا رو فتح می‌کردن نه تنها آثار و بناها رو ویران می‌کردن بلکه حتی به کودکان و اسرا هم رحم نمی‌کردند و اونها رو به آتش می‌کشیدند. فقط کافیه اینو بذارید کنار گفته ارسطو که در متمدن‌ترین ملت همدوره هخامنشیان زندگی می‌کرد. ارسطو میگه غلام ابزار جاندار است که برای به حرکت انداختنش نیاز به ابزار بیجان است. نمیدونم واقعا منظور این فیلسوف یونان باستان رو متوجه شدید یا نه. در واقع ارسطو داره میگه که برده ها حتی حیوان هم نیستن بلکه یه ابزار و یک شیء هستن که باید توسط یک شیء دیگه مثل چوب تر به حرکت واداشته بشن. ارسطو تو ادامه میگه بردگان برای رفع نیازهای مردم آزاد ضروری هن. غلام ها از روز اول غلام خلق شدند و باید تمام عمرشونو در خدمتکاری مردم آزاد سپری بکنند. یادتون باشه این نظر فیلسوف بزرگ یونان باستان در مهد دموکراسی زمان یعنی یونان باستان بود. اگه به بررسی تاریخ و موشکافی مواردی که بهشون توجه نمیشه و همچنین موضوعات مهم و پر ابهام علمی با تکیه بر مقالات معتبر علمی علاقه دارید، لایک و سابسکرایب فراموش نشه تا بریم سراغ یک سوال مهم. فکر کنید الان به جای اینکه توی این عصر زندگی می‌کردید تو دوران هخامنشی به دنیا آمده بودید. فکر می‌کنید تو هر شغل و حرفه‌ای که هستید چه حقوق و مزایایی داشتید و به طور کلی حقوق کار و تامین اجتماعی تو دوران هخامنشیان چطور بوده؟ در 1933 و 1934 باستانشناسان تو تخت جمشید چندین هزار لوح گلی رو کشف میکنن. باید خوشحال بود چون تو این الواح گلی کلی اطلاعات از وضعیت کار، شرایط و حقوق کارگرها تو عصر هخامنشی رو میشه به دست آورد. اون چه که ما امروز به عنوان حقوق کار میشناسیم و یه حداقل هایی رو برای کارگرها معلوم میکنه برمیگرده به 1740 میلادی. اما بیایید الواح هخامنشی رو بررسی کنیم تا ببینیم که صدها سال قبل از 1740 در امپراتوری ایران حقوق کارگر چگونه عمل می شده و چه شرایطی داشته. مثلا یکی از قوانین حداقل دستمزد بود.
اندازه این دستمزد که 3 بن جو در ماه بود، در واقع این مزد به بی تجربه ها و تازه کارهایی پرداخت می شد که تازه وارد کارشون شده بودند و تجربه ای نداشتند. حالا جالب اینجاست کسایی که حداقل دستمزد رو میگرفتن در چند وقت یک بار بسته های حمایتی رو از حکومت وقت دریافت میکردند. اما با نگاه به الواح دوره هخامنشی 2 تا نکته بسیار مهم رو میشه کشف کرد. نکته اول این که امکان پیشرفت اقتصادی با کسب مهارت تو کار تو اون زمان به راحتی ممکن بوده و شما با یاد گرفتن مهارت‌های جدید در واقع میتونستی پیشرفت کنی و دستمزد خودتو بالاتر ببری. اما اون چه که مهمتره اینه که به قول گرانتوسکی در الواح نام زنان کارگر هم به چشم میخوره و این یعنی زنان هم مثل مردا کار میکردن و گویا حتی مزد یکسانی رو در مقایسه با مردان دریافت میکردن. حتی تو کتاب قرایی مقدم اشاره شده که کارگرها 8 تا 10 ساعت تو روز کار میکردن و ساعت کار نباید بیشتر از این مقدار میشد. جالبه بعدها داریوش میاد معامله کالا به کالا رو کلا میذاره کنار و به فکر ضرب سکه های 8 گرمی طلا میفته و نام این سکه ها که عکس داریوش هم روش حک شده بود دیریک نام داشت. اما نکته مهم اینه که این دیریک برخلاف امروز در جهان اون زمان بسیار معتبر به حساب می اومد.